یخ و سرما چقدر وقت نشسته توی کلبه اونو نقاشت کرو اولا یخ چقدر برف زده حالا کلبه نگفتی؟ کلبه از برف درست کردن به نظر میشه بری داخلش؟ یخ زده بس یه تیکه موکت کوچیک هم داخلشه. سقفش هم درست کردن قشنگ. هیچ نیستم معصوب بسید خیلی حجم برف عمیقه. یخ زده شبیه نیست سوخ برات حالا اینجا هم که آتیش روشن کنی زوب میشه میاد پایین. سرمه بارم شو میره باسم
اطراف خیلی سکنی فهمه بومنی سرماتی ریسک با بره. نه من برای خودت میگم. بزرگ مسخره بودی. همین دوربره همین کلبه باش. باید ساخت بچه یه نیداز کنم برد نیداز تریش برکم گرمه نیه گرم داخل باید ساخت چه ده هم نیداز کنم چی سختش آشا بود. این هر کی بوده با این قالب درست میکرد. نفت نداری مگه؟ ریزوماش خیس اگه برگ درخت بود روشن میشد. برگ درخت هم اینجا پیدا نمی. دستکش فردا برات میارم. باید تمون آدرینای
نزدیک گذر بپس tam gelmesene. Zonis. Nasıl bir araba? Bir anda hoş. Ha. Sene yoktu. Çok sardı. Yakızım da onu şey bilmiyorum. Mukaddere. آتیش کم خاموش شد. سرده می یخزیم.
جره رسیدنش راست کنه نمیشه چند تا از همین قالبات درست کنی برای سکو؟ نه با اشکه اینی خب راستش رو خرابیم معلوم ایبا رسول کم خیلی حالا شوی خیلی توی رو سر کنی منی سرما کوهستان مثل حیوان خیلی رست همه کوبرم برمه اوی بویه سرد بایست شکردی کما چون یخ زیاب بارو یخ زیاب بارو یخ یخ
فکر کن همین الان صدای حیوان داخل کوه. من واقعا خیلی چاره نارم خود مثلا نی بویره دیت بیسون ولی خب خیلی با خود مواظبت کرد برم یه چی بزو دم دری نبا پوشون آتیش دن سعی کن روشن کنی که اگه چیزی خواست بیا حالا واسه بعدا خود درستش که فعلا ولی دی بیا داره دقیقه هوا داشته بود کار ناری با ما خدا خب مطابرم اومه میرونم زهرا در چه وضعیتیه سلام زهرا خانم زهرا گار خوش برده زهرا سلام خوبه؟ چه خبر پا دیشوی رو سرده نوی چیزی حیوانی چیزی نومی طرف خدا ایره خود حالا دوشوی دا چاره ای نبیالا تا برایمونه دنبال جای بهتری نگردی خب برف اعتباری اش نیسته شوی خوستی شوی خرابی ممسرد همه الان هم معلومه ایچه چه کنه اساس التزام که تا سریعتر برایمونه جای بهتری نیزوریم من فکر نکنم اصلا جای زنده بینه فکر کنم همینطوری زیبایی یا چی درست کردنه ولی خالا دا امشو نمونهش سر کردی دنبال جای بهتری بوی بازم خدا رو شکر که حیوانی چیزی حمله بد نکردم این پتونه بود سر خود سرده خیس اینو بیره خیس ها بیره بیشتر سرده میکنه تا نصف پاهاش میره تو برف ارتفاع برف حداقل نیم متر تا نصف پاهاش داره میره تو برف
اینجا هم تو ارتفاع، تو کوهستان برف خیلی بارده.